بسم الله الرحمن الرحیم. من چی گویم از تولایش که چیست؟ خشک چوبه در فراق او گریست. من مقصد برای شما چی بیان کنم در گرد این آفتاب تابان؟ چی گویم که وقتی که خشک چوبه در فراق او گریست، وقتی یک خشک چوب وقتی با از معجزه های پیغمبری نازنین مان، از حیات حضرت که وقتی منبر حضرت عوض شد و آن تکیه که بر یک کنده خرما داشت وقتی جای خودش عوض کرد، این کنده، این چوب خرما از جدا شدن پیغمبر، از فراق پیغمبر گریه کردند. حتی در حدیث آمده است که صدای گریه این کنده خرما را توده مردم نمازگزار شنیدند، تا زمانی که حضرت آمد دستش در بالای چوب گذاشت، حضرت خاموش ماند. بعضی عزیزان خدا می گفت اگر به شرط حبیب خدا دستش بالای همین کنده نمی گذاشت و نمی گفت که خاموش باش، همین کنده تا روز قیامت گریه می کرد. از این لحاظ برادرای عزیز، محمد اقبال لاهوری می گوید چی گویم در گرد یک شخصیتی که چوب در حق او گریه می کردن. یا از معجزه های حضرت میگد میگذشت در کوچه های مکه سنگ ها با او سلام میدادند. حتی میگه سنگ را یاد دارم که پیش از نبوتم مرا سلام میداد. از این لحاظ است که من میگویم اگر همگان ما در گرد حضرت صحبت هم که کنیم، ما از آن چیزی که خواهیم سیر شویم، برادرای عزیز ما سیر نمیشیم. حضرت مولانا جلال الدین رومی که یکی از عاشقان حبیب خدا بود، این عزیز خدا می گفت از چون به شأنش موسی نگاه کرد، شدن از امتش تمنا کرد. حتی حضرت موسی هم که میگه از آن احترام و اکرامی که حضرت پیش الله دارد وقتی نگاه کرد، از امت بودن پیغمبرم تمنا کرد. حضرت مولوی رحمت الله علیه بیان میکند که در زمان عصر موسی کلیم علیه السلام، حضرت موسی از بین پیامبران این چی از صفتی چی دارد؟ کلیم الله، کلیم خدا. یعنی حضرت موسی کسی هست که خداوند از پس 70,000 پرده با موسی کلیم سخن کرد. الله ذوالجلال خود گواه میدهد و کلم الله موسی تکلیما، سخن کرد پروردگار با موسی سخن کردنی. در عصر موسی کلیم حضرت مولوی بیان میکند، مولوی جنون رحمت الله علیه، که شخصی بود بسیار فاسق و فاجر و بدکار و تبه روزگار، و او شخصیت میگه یک روز شد که عمر به بیهودگی و بیراهگی گذراند و از دنیا گذشت. وقتی که از دنیا گذشت، بنی اسرائیل همه جمع شدن و مصلحت کردن که ما این را چیکار کنیم. همه به خلاصه آمدن در حضور موسی کلیم علیه السلام که بعضی از بنده ها گفتن که ایرا نمیشویم چون که به شستنم نمی ارزد. بعضی از بنده ها گفتن که به این کفن نمی کنیم چون که کفن برای حیف است. بعضی گفتن جنازه نمی خونیم که جنازه هم برای این حیف است که از ابتدا تا اخیر عمر به فسق فجور گذرانده است. در همین گفت و گذار بودن که الله ذوالجلال بی کام و بی زبان، بی حرف و بی آواز، جبرائیل امین فرستاد بر موسی کلیم و حکم خودش به حضرت جبرائیل گفت که بر به پیامبر برسان.
وقتی که حضرت جبرائیل علیه السلام آمد به حضرت موسی گفت که ای موسی الله یقرأک السلام، خدا بر تو سلام میخواند و خداوند بر تو امر میکند که بنده مرا کسی به خوری نظر نکند، بلکه این بنده مرا بشوین، کفن کنین و پیامبر حضرت موسی کلیم جنازه شو بخونه و به خانه قبر بسپرین مثل دیگر مسلمان های بهترین. وقتی که حکم از جانب خدا از دیگر تمام اکو، حضرت موسی امر کرد اون شخص فاسق فاجر شستن، کفن کردن، پیامبر علیه السلام موسی کلیم جنازه شخوان و به خانه قبر رو سپردن. بعد از دفن او حضرت موسی دورتر رفت و به خداوند راز و نیاز کرد و مناجات کرد و دعا کرد که خدایا این چی حکمت است. حضرت مولوی بیان میکند که کسی بوده است اندر عصر موسی به فسق و معصیت عمرش سراپا، به روز مرد آن شخصی گناهگار، همه گفتند ما از این شخص بیزار، نشویمش نسازیمش جنازه، چی لازم غسل بر هر استحاضه. بشد حیران کلیم الله زان حال، رسانید جبرائیلش وحی در حال که ای موسی بشد فرمانی باری، نبیند بنده ام را کس بخاری، به اعزازی تمام و رسم اسلام، به خوبی دفن کن زودش سرانجام. حکم شد که یکی را به اعزاز تمام عزت اسلامی قطعی بشوین، کفن کنین، جنازه بخونین و دفن کنین. حضرت موسی حیران شد. پس از مدفون او شد در مناجات، حضرت موسی دعا کرد دورتر رفت از مردم. پس از مدفون او شد در مناجات که ای حاجت براری اهل حاجات، چه حکمت بود فاسق را بخواندی، ز ابر لطف بارانش چکاندی. حضرت موسی دعا کرد که خدا چه حکمت است که باران لطف بر این شخصیت ریزاندی، ز ابر لطف بارانش چکاندی. بگفت ای زید الله ذوالجلال در جواب موسی کلیم بگفت ای زید که آن بنده گناهگار، فزون بود گرچه جرمش از خس و خار، به روزه از قضای آسمانی بشد مشغول در تورات خوانی، نظر انداخت بر اسم محمد صلی الله علیه وسلم، زی بوسه زی شفقت بوسه زد از نام احمد، به حق بوسه نامی پیامبر گذشتم جمله عصیانش سراسر. یعنی به حرمتی یک بوسه که در تورات نام پیامبر دید، همون فاسق و نام پیامبر بوسه زد، تمام گناه و سهو و خطاش خداوند گفت بخشیدم. بعدا در دوام از نام خداوند حضرت مولوی بیان میکند که حبیبم را کسی که دوست دارد، کجا مالک ورا دوزخ درآرد. و جان و دل محب مصطفی باش، به یاران محمد جان فدا باش. با یک کفگیر دامان شریعت، به دستی دیگرت کسب طریقت. با این دو بال خواهی گشت شهباز، کنی در عالم لاهوت پرواز. ببین که با یک بوسه زدن نام پیامبر صلی الله علیه و سلم خداوند اینقدر فضل و درجه و مرتبهش نصیب کرد که اعزاز و اکرام اسلامی قطعی و پیامبر جنازش خوانده او را چکار کردن؟ دفن کردن. پس چی جایی که ما و شما مسلمان ها این ماهی بزرگوار ربیع الاول، ماهی که در این آفتاب تابان به دنیا آمده است، این ماه دوست بداریم و شب و روز شب با صلوات خوانی ها و از همه اساس پیروی بر سنت او، بر رفتار او، بر کردار او، بر گفتار او داشته باشیم. انشاءالله که خداوند جل جلاله هم دوستمان می‌دارد و هم سهو و خطامون میبخشد. به محمد برسان خیش را که دین همه اوست، اگر به او نرسی این کمال بولهبی است. محمد عربی که خواجه هر دو سراست،
کسی که خاکی درش نیست خاک بر سری او. الله ذوالجلال فردا روز قیامت از شفاعت حبیبش بر همه ما و شما نصیب روزی بگرداند. حضرت علامه لاهور پیامبر را وصف میکرد، میگفت چون به نام مصطفی گویم درود، از خجالت آب میگردد وجود. علامه لاهور بیان میکند که وقتی که به نام پیامبر اللهم صلی علی محمد و علی آل محمد بگم، از شرم و حیا و خجالت بدن ما عرق میکند، آب میشم. به چی خاطر؟ چون نداری از محمد رنگ بو، بر درودی خدمه اعلی نام او. وقتی که تو از پیامبر نه بر سنتی و نه بر رفتاری و گفتاری و کرداری و عمل نداری، پس به بدهان قرقت نام پاک پیامبر چرکین مساز. وقتی که بزرگای خدایی تا گفته باشند، پس وای بر حال ما. خداوند از شفاعت حبیبش همه ما و شما را، گذشته های ما و شما را، اهل این جماعت، تمام مسلمان دنیا را خداوند از شفاعت حبیبش فردا روز قیامت برخوردار بسازد و به حرمت اسماء و حسنایت پروردگارا و این صلوات ها و امر به معروف و نهی از منکرها خداوند سهو و خطا و نقصان ما و شما را بخشیده بگرداند و گذشتگی ها را رحمت و مغفرت کند و الله ذوالجلال اسلام و مسلمین را در تمام کره زمین غالب و پیروز بگرداند و این سرزمین تاجیکستان عزیز ما و شما را خداوند پرفیض و با برکات و بی آفت و تنج و امان در حفظ حمایش نگهبان باشد. بسم الله الرحمن